مرضیه شجاعی هستم. ادامه آموزش رسم الگوی بالاتنه بر اساس اندازه‌های آواتار رو داریم. توی قسمت قبل چند تا ابزار رو توضیح دادم و همینطور اندازه‌های لازم رو روی بدن آواتار مشخص کردیم و یه مستطیل به عرض 70 و ارتفاع 100 هم رسم کردیم و دیگه آماده شده بودیم واسه رسم الگو. میام با ابزار Edit Pattern خط بالای الگو رو انتخاب میکنم. راست کلیک و گزینه Offset از Internal Line رو میزنم. یه پنجره تنظیمات برای من باز میشه. این گزینه Offset از Internal Line میاد برای من داخل الگو به موازات خطی که انتخاب کرده بودم و به فاصله‌ای که من بهش میدم یه خط جدید ایجاد میکنه. توی قسمت Number of Offsets تعداد آفست ها یعنی تعداد این خطایی که داخل الگو ایجاد میکنه رو میتونیم بهش بدیم. میتونیم تایپ کنید یا با این مثلث ها کم و زیادش بکنید. مثلا 3 تا دیستنس فاصله اینا هست، فاصله همه این خط ها با هم دیگه. آل که باشه یعنی همه این فاصله ها نیم سانتی متره. اگه بذارم روی individual یعنی میتونم فاصله هر کدوم از این 3 تا خط رو با اون خط اصلیه هر کدوم رو یکی یکی تنظیم بکنم. مثلا اولین خط فاصلش 1 سانت باشه، دومین خط 3 سانت باشه، سومین خط هم مثلا 10 سانت باشه. میبینید اینجوری. توی قسمت آپشن هم reverse direction که الان غیر فعاله، اگه فعالش بکنم این خطا جهتش برعکس میشه. reverse direction یعنی جهت رو برعکس کن. این الان خطا رفت بیرون از الگو. برای وقتی استفاده میشه که این خطی که انتخاب کردیم برای آفست داخل الگو باشه. و extend یعنی که ابتدا و انتهای خط جدیدی که به ما میده به لبه های الگو برسه. خب من فقط یه دونه خط میخوام ایجاد کنم. اینم که خب میذارم روی آل، یه دونه که بیشتر نیست، به فاصله 5 سانتی متر و اوکی رو میزنم. حالا میام این خط سمت راست رو انتخاب میکنم. من سمت راست این صفحه الگوی پشت رو میکشم، سمت چپ الگوی جلو رو میکشم. اول میخوام با الگوی پشت شروع کنم. میام این خط رو انتخاب میکنم. الان اگه نگاه کنید خط از این بالا تا پایین انتخاب شده. من نمیخوام این 5 سانت اینجا در نظر گرفته بشه و از طرفی این خط با این خط جدیده هم همدیگه رو قطع میکنن توی این نقطه. من میخوام اینجا یه پوینت ایجاد بشه روی این خط، همین خطی که الان انتخابه. برای این کار راست کلیک میکنم و add point to intersection رو میزنم، یعنی در محل تقاطع پوینت ایجاد بکن. حالا میبینید این دوتا خط از همدیگه جدا شدن، جداگانه انتخاب میشه. من این طرف هم همین کارو میکنم که یادم نره بعداً انجام بدم. حالا باید روی این خط یکی یکی قد قسمت‌های مختلف رو علامت بزنم و نقطه یا پوینت ایجاد بکنم. اینجا میام روی ابزار Edit Pattern کلیک میکنم و نگه میدارم و ابزار Add Point یا Split Line رو انتخاب میکنم. این خط به معنی or یا هست. Add point or split line میاد روی خطها یا نقطه ایجاد میکنه یا خطها رو تقسیم میکنه. من اگه موس رو همینجوری روی خط تکون بدم یه اندازه ثابت و مشخصی به من نمیده. مثلا من اگه اینجا بخوام 15 بشه، هرچی موس رو تکون بدم دقیقاً فیکس 15 در نمیاد. برای این کار همینطور که موس رو روی این خط نگه داشتم راست کلیک میکنم. اینجا یه پنجره دوباره باز میشه برای من که به 3 حالت مختلف میشه این خط رو تقسیم کرد. من فقط این قسمت بالا رو الان توضیح میدم چون فعلا فقط از همین قسمت بالا توی این آموزش استفاده میکنم. از روی این عددهایی که الان اینجا داریم میتونیم متوجه بشیم که لاین 1 و لاین 2 کدوما هستن. 14.9 خط بالاییه، 80.1 خط پایینیه که میتونیم دقیقاً عدد بدیم به سانتی متر یا توی قسمت ریشیو به صورت درصد بهش بگیم که چجوری تقسیم بشه. اولین عددی که میخوام علامت بزنم قد بالاتنه پشت هست. وقتی که این پنجره باز باشه شما دیگه نمیتونید بچرخید دور مدل، پس کنسلش میکنم. خب قد بالاتنه پشت رو روش کلیک میکنم تا عددش مشخص بشه. میام اینجا راست کلیک میکنم،
38.07 که همون 38 کافیه و اوکی. بعد قد سینه رو علامت میزنم 25.9 25 خوبه. اینجا دقت کنید الان جای این دوتا واسه من برعکس شد. 11.83 این پایینی است، 26.17 بالاییه. من میخوام از بالا به پایین این عدد رو علامت بزنم دیگه، پس باید اینو دقت بکنید که این عدد رو کجا وارد میکنید. من باید حالا توی این کادر پایینی 25 بزنم. اوکی. بعد قد کارور پشت 12.45. بازم از بالا به پایین میخوام. دوباره باید این 12.61 رو تغییر بدم. و بعد از این قد بالاتنه پشت به پایین قد باسن رو علامت میزنم. 26.43 راست کلیک 26 علامت میزنم. روی این خط افقی جدیدی که ایجاد کرده بودم 1/2 قد شونه علامت میزنم. قد شونه این هست 37.78 18.89. بازم روندش میکنم 18.85. اوکی. و دوباره از همینجا به این سمت 6.5 سانت برای پشت یقه علامت میزنم. حالا باید اندازه های افقی رو مشخص بکنم. برای این کار از ابزار Internal Polygon or Line استفاده میکنم. با این ابزار من میتونم داخل الگو، اینترنال که نوشته یعنی فقط داخل الگوها میتونه استفاده بشه. داخل الگو خط ایجاد کنم یا شکل ایجاد بکنم. میتونم با کلیک کردن های متوالی یه شکل بسته ایجاد بکنم. با زدن دکمه دیلیت هم پاک میشه. یا خط ایجاد بکنم. برای اینکه خط باشه باید دابل کلیک بکنید که ثابت بشه. برای انتخاب کردن این خط ها هم میتونم از ابزار ترانسفورم پترن استفاده کنم. روی خط کارور پشت به اندازه 1/2 کارور پشت علامت میزنم. اول اندازه رو فعال میکنم که ببینم. این کارور پشت 31.29 تقسیم بر 2 15.645 که میگیم 15.65. وقتی داریم از ابزار اینترنال پالیگون استفاده میکنیم شما به سمت هر پوینتی که ببرید این حالت مثل آهنربا میچسبه بهش، یا اگه در امتداد پوینت ها قرار بدین 2 تا خط راهنمای صورتی به ما نشون میده. پس من از اینجا کلیک میکنم 15.65 بود. اینجا برای اینکه عدد دقیق بدم باز میام راست کلیک میکنم و توی قسمت لنگث میتونم بدم 15.65. توی قسمت پوزیشن هم که داره مختصات این نقطه جدید رو به من میگه که از روی شکلم مشخصه عددش. اوکی. واسه اینکه اینجا بتونم موس رو رها کنم دوباره یک کلیک میکنم. اینجایی که قد سینه رو علامت زده بودیم به اندازه 1/4 دور سینه علامت میزنم. دور سینه 80.64 تقسیم بر 4 20.16. راست کلیک. اوکی. جایی که قد بالاتنه پشت رو علامت زده بودیم 1/4 دور کمر به اضافه 2.5 علامت میزنم. 60.97 60.97 تقسیم بر 4 15.25 به اضافه 2.5 17.75. و جایی که قد باسن رو علامت زده بودم به اندازه 1/4 دور باسن علامت میزنم.
95 و 57 روندش میکنم 24. یکم زوم میکنم. اینجایی که برای پشت یقه علامت زده بودیم 6.5 سانت، روی این نقطه کلیک میکنم، به سمت بالا 2 سانتیمتر علامت میزنم و از جایی که قد شونه رو علامت زده بودم کلیک میکنم، به سمت پایین 20 سانتیمتر علامت میزنم. این 20 سانتیمتر رو فرضی در نظر بگیرید، بعداً میشه تغییرش داد. میام با ابزار اد پوینت روی همین خط از بالا 3.5 سانت علامت میزنم برای شیب سرشونه. حالا میام سمت چپ الگوی جلو رو علامت میزنم. از بالا قد بالاتنه جلو که اینجا اندازه گرفته بودیم 39.89 که 40 در نظر میگیریم. از بالا به پایین 40 سانت. راست کلیک، بعد قد سینه رو علامت میزنم. ما این طرف قد سینه رو علامت زده بودیم که اینجاست خط سینه. میتونم از همین خط راهنما استفاده بکنم، خط راهنمای صورتی. حالا همینجا کلیک میکنم. حالا اول از بالا 6.5 سانت برای گودی یقه علامت میزنم. بعد از این نقطه به بعد قد کارور جلو رو علامت میزنم. قد کارور جلو اینجاست 8.68 سانتیمتر. موقع علامت زدن اگه این پنجره جلوی دیدتون رو گرفته، بیاریدش کنار و ببینید که از کجا دارین علامت میزنید که یه وقت برعکس نشه. اوکی؟ و دوباره مثل قبل از خط کمر به پایین قد باسن رو علامت میزنم که همون 26 سانته، ولی اینجا نمیتونم از این راهنما استفاده بکنم چون میشه 24 سانت. توی الگوی جلو قد بالاتنه جلو بلندتر از پشته، پس الان این نقطه پایین تر از این نقطه است. پس من باید خودم اینجا راست کلیک کنم و 26 سانت رو علامت بزنم و درست. حالا دوباره مثل الگوی پشت اندازه های افقی رو علامت میزنیم. روی این خط سرشونه عین پشت دقیقاً، چون اندازه ها رو اینجا داریم، یه 6.5 یه 12 و 35. روی خط گود یقه که خط افقی نداریم، روی خط کارور جلو با ابزار اینترنال پالیگون اور لاین، این قد کارور جلو بود، به اندازه 1/2 کارور جلو علامت میذارم. این کارور جلو هست 32.62. نصف 32.62 16.31 که 16 علامت میزنم. راست کلیک 16. اینجا روی خط سینه به اندازه 1/4 دور سینه به اضافه 0.5 سانت علامت میزنم. توی پشت 1/4 دور سینه بود، اینجا 1/4 دور سینه به اضافه 0.5. باز از همین اندازه میتونم استفاده بکنم. 20.16 به اضافه 0.5 میشه 20.21 که همون 20.2 میگیرم. روی خط کمر و خط باسن هم عین پشت 17.75 و 24. اینجا هم مثل پشت دوباره همون 20 سانت رو علامت میزنم به سمت پایین. ولی روی این خط توی الگوی جلو به اندازه 5 سانت پایین میام. خب حالا ما همه اندازه های قدی و افقی رو علامت زدیم. باید این نقاط رو به همدیگه وصل کنم تا شکل یک الگو رو بگیره. از ابزار اینترنال پالیگون اور لاین استفاده میکنم. دوباره از ابتدای خط وسط پشت شروع میکنم
یک کلیک میکنم و روی هر کدوم از این پوینت ها یه بار کلیک میکنم تا الگو رو رسم کنیم. بعد روی این نقطه کلیک میکنم. اینجا نقطه رو جایی میذارم که در محل تقاطع امتداد این دوتا نقطه باشه. اینجا کلیک میکنم یعنی. بعد یه بار اینجا کلیک میکنم، روی خط کمر کلیک میکنم، خط باسن. از خط باسنم یه 10 سانت میام پایین تر، راست کلیک میکنم که عدد دقیق بهش بدم. هنوز ادامه داره رسم الگو. دوباره باید برسم به خط وسط پشت. روی هر کدوم از این قدها هم یه پوینت میذارم و اینجا وصلش میکنم به نقطه ابتدا. الگوی جلو رو هم همینطور. باز از این جلوی گردن شروع میکنم. اینجا هم نقطه رو در محل تقاطع امتداد این دوتا نقطه میزنم. و باز 10 سانت. برای اینکه این شکل از حالت انتخاب خارج بشه، با ابزار ادیت پترن روی صفحه کلیک کنید، از انتخاب خارج میشه. حالا باید گودی یقه و حلقه آستین رو منحنی هاشو درست بکنم. اینجا برای منحنی کردن خطوط از ابزار ادیت کرویچر استفاده میکنم. روی خط کلیک میکنیم و با تکون دادن موس میتونیم منحنی ایجاد بکنیم. اینجا راست کلیک هم کار خاصی انجام نمیده. با راست کلیک کردن فقط از دستور خارج میشه. پس گودی یقه رو به سمت داخل باید منحنی بکنم. دوباره این منحنی ها رو میشه ادیت کرد. توی درز پهلو هم باید منحنی بشه. دوباره برمیگردم و این منحنی ها رو ادیت میکنم. برای ادیت کردن این منحنی ها از ابزار ادیت پترن استفاده میکنم. وقتی با ابزار ادیت پترن حالا من یک خط منحنی رو انتخاب کنم، دو تا اهرم برای من فعال میشه که با تکون دادن اینا میتونم شکل منحنی رو تغییر بدم. دوباره توی گودی یقه ها این دو طرف منحنی ها باید حدوداً نیم تا 1 سانت عمود بر این یکی خط باشه. این مثلا نیم سانت اولش عمود بر این خط سرشونه است. اینجا هم همینطور عمود بر خط وسط پشته. توی حلقه آستین هم همینطور. این قسمت حلقه آستین باید نیم تا 1 سانت عمود بر درز پهلو باشه. اینجا باید منحنی رو جوری ادیت بکنم که این قسمت روی خط کمر منحنی نرمی داشته باشم. الان خیلی این گوشه تیز شده. الان شکل الگوهای ما کامل شده، ولی ما اینجا هیچ الگویی نداریم و باید بیام از روی این خطوط الگوها رو استخراج بکنم. برای این کار از ابزار تریس استفاده میکنم. با نگه داشتن شیفت شروع میکنم یکی یکی کلیک میکنم روی خطوط الگو. شیفت رو که نگه دارید میتونید به انتخاباتون اضافه کنید. خطوط رو که انتخاب کردم راست کلیک میکنم
و گزینه اول trace as a pattern رو انتخاب میکنم، یعنی این خطوط رو به عنوان یک الگو استخراج بکن. وقتی اینو بزنم شکل این الگو به موس من چسبیده و میام بیرون این الگو روی صفحه، هر جایی که میخوام یک کلیک میکنم و حالا میبینید که اینجا توی نمای سه‌بعدی هم ما یه الگو داریم. اینجا چند تا خط اضافه هم گرفته. باز ببینید من با نگه داشتن شیفت اینا رو با هم انتخاب کردم و با زدن دیلیت روی صفحه کلید پاک میکنم. الگوی جلو رو هم به همین شکل استخراج میکنم. میتونید شیفت رو نگه دارید که دقیقاً در امتداد همون یکی باشه که منظم باشه و اینجا رو دوباره کلیک میکنم. این خطای افقی رو بذارید باشه که بعداً که دوخت زدیم لازمشون داریم. حالا باید پنس ها رو ایجاد بکنم. ما توی الگوی جلو 2 تا پنس داریم، یه پنس کمر و یه پنس سینه و توی الگوی پشت هم یه دونه پنس کمر داریم. برای ایجاد پنس اول یه اندازه‌ای که من میخوام اندازه فاصله سینه است که اینجاست 16 و 29 صدم. فاصله سینه یعنی فاصله این برجستگی تا این یکی برجستگی 16 و 29 سانته. نصف این فاصله رو روی خط سینه علامت میزنم. روندش میکنم 8 و 15 صدم. اول پنس سینه رو رسم میکنم. اگه دقت بکنید توی درز پهلو این درز و این درز با همدیگه طولشون یکی نیست. چرا؟ چون قد بالاتنه جلو بلندتر بود و ما این اختلاف رو به عنوان پنس سینه خالی میکنیم. 15 و 21 و منهای 13 و 23 میکنم که تقریبا میشه 2 سانت. یک و 98 من 2 سانت میگیرم. اول جای این پنس رو باید روی این خط مشخص کنم. دوباره باز با ابزار add point از این خط سینه حدود 3 سانت میام پایین تر، 3 سانت و یه پوینت ایجاد میکنم. دوباره ابزار edit pattern رو میگیرم. ببینید ما اینجا یه ابزاری داریم. اگه من روی این نقطه راست کلیک کنم اینجا یه ابزار add dart داریم. خب ولی این دارتی که به من میده، این پنسی که ایجاد میکنه، این خط آبی پنس عمود بر این خط هست. ولی من میخوام که امتداد این خط آبی، امتداد نوک پنس برسه به نوک سینه. الان اینجوری نمیرسه. اگه اینو امتداد بدیم رد میشه، میرسه به اینجاها مثلا. بنابراین من از این ابزار اینجا استفاده نمیکنم. کنسلش میکنم و خودم به صورت دستی میکشم پنس رو. اول میام این نقطه رو به این نقطه وصل میکنم. بعد با ابزار add point از ابتدای نوک پنس 2 سانت میام عقب. پهنای پنسمونم که 2 سانت بود، پس یعنی 1 سانت این طرف و 1 سانت هم این طرف علامت میزنم. و میام اینجا این 3 تا نقطه رو به هم وصل میکنم. حالا با ابزار ترانسفورم پترن راست کلیک و کات رو میزنم و این تیکه برش میخوره و پاکش میکنم چون نیاز ندارم. حالا برای پنس کمر. پنس کمر چون داخل الگوه و روی لبه خطوط نیست، از یه ابزار دیگه استفاده میکنیم. زیر مجموعه اینترنال پالیگان از ابزار دارت استفاده میکنم. اینجا من چون این نقطه رو علامت زده بودم، در امتداد همین نقطه روی خط کمر یک کلیک میکنم. توی پنجره تنظیماتی که باز میشه، width که میشه پهناها، پهنا left از سمت چپ، از سمت راست، height ارتفاع پنس از بالا و down از پایین.
اگه یادتون باشه ما روی خط کمر 1/4 دور کمر به اضافه 2.5 سانت علامت زدیم دیگه. اون 2.5 سانت برای عمق پنس بود یا پهنای پنس. پس من باید اینجا نصف 2.5 سانت علامت بزنم که میشه 1.25. 1.25 این طرف پنس، 1.25 هم اون بر پنس. ارتفاع پنس کمر توی الگوی جلو از بالا باید 2 سانت پایین تر از مرکز سینه باشه. الان اینجا ما این اندازه رو داریم 15 سانت، 2 سانت پایین تر میشه 13 سانت. ولی از پایین تا خط باسن میتونه بیاد. پس 26 سانت علامت میزنم. توی قسمت پوزیشن در واقع مختصات این پنس رو میتونیم بهش بدیم. این برای وقتیه که مثلا ما این خطای راهنما رو نداشتیم. اگه روی اوتلاین باشه فاصله خطوط بیرونی پنس رو داره بهمون نشون میده از هر سمت الگو. الان مثلا 6.9 یعنی فاصله این خط بیرونی پنس تا لبه الگو 6.9 سانته و بقیه اندازه ها هم به همین ترتیب. خب من اینو اوکی میکنم. الان اینجا میام از اون مختصات استفاده میکنم. 8.15 بود دیگه. توی الگوی پشتم روی خط کمر باید یه پنس کمر بذارم. روی خط کمر دوباره یک کلیک میکنم. تو الگوی پشتم 2.5 سانت اضافه تر گذاشته بودیم. 1.25. حالا اینجا توی الگوی پشت برعکسه. پنس از بالا تا این خط سینه میتونه برسه که همون 13 سانته، ولی از پایین تا خط باسن نمیاد. به خاطر برجستگی باسن یه حدود 5 سانتی بالاتر میره. 21 سانت. اینجا باید مختصاتش رو درست بکنم. اگه سنتر رو انتخاب بکنم مختصات مرکز پنس رو به من میده. من میخوام مرکز پنس تا خط وسط پشت 8.15 باشه. پس باید توی قسمت رایت بهش بدم 8.15. سمت لفتم به همون ترتیب خودش تغییر میکنه. بالا و پایینم که خودمون درست کرده بودیم چون روی خط کمر کلیک کردم. بالا و پایین رو نیازی نیست تغییر بدیم. و اوکی. کار دیگه ای که باید بکنیم اندازه های سرشونه ها رو باید کنترل بکنم با سرشونه خود آواتار. اینجا ما اندازه سرشونه رو نداریم، باید خودم اندازه بگیرم. از اینجا تا اینجا 11.82 که من 12 در نظر میگیرم. باز بعد از اینکه دوخت زدیم اگه زیاد بود کمش میکنم. الان اینجا قد سرشونه ها خیلی زیاده. برای اینکه بیام اینو کمش بکنم میام راست کلیک میکنم روی این خط و چینج لنگث رو میزنم. توی قسمت لنگث طول جدید رو بهش میدم که 12 و دیرکشن جهتی هست که ما ازش میخوایم اضافه یا کم بکنه. اگه دقت کنید این طرف این خط رو به شکل یک فلش داره نشون میده که یعنی از این طرف داره کم میکنه، یا اگرم مثلا بخوایم زیاد بکنیم بازم از همین طرفه. میبینید اگه بیام بذارم روی end از این طرف کم میکنه، اگه روی both باشه از هر دو طرف به اندازه نصف اون مقدار کم میکنه. من میخوام همش از همین طرف کم بشه و اوکی رو میزنم. این منحنی رو دوباره یه ادیت میکنم. اینجا هم همینطور باید 12 بشه. دوباره چینج لنگث. اینم دوباره درسته جهتش. از سرشونه جلو 1 سانتیمتر کم میکنم. چجوری؟ با آفست. راست کلیک، آفست از اینترنال لاین که قبلا گفته بودم چجوریه. یه دونه خط به فاصله 1 سانت میخوام ایجاد بکنم، 1 سانت کم کنم ازش. حالا اینجا اکستند رو تاثیرش رو دارید میبینید. اگه من تیک اکستند رو بردارم، این خط جدیدی که داره نشون میده اینجا دقیقاً به موازات همین خط، حتی
شروع و پایانشم به موازات همین خطه. اینجا به لبه الگو نرسیده، اینجا از لبه الگو زده بیرون. اکستند که بزنید این ابتدا و انتهاش به لبه های الگو میرسه و اوکی میکنم. میخوام 1 سانت کم کنم، پس باید اینو کات کنم. راست کلیک کات و اینو دیلیت میکنم. به سرشونه پشت 1 سانت اضافه میکنم در عوض. اینجا از گزینه Offset Pattern Outline استفاده میکنم. دقیقا مثل Offset از Internal Line ولی برعکس. به موازات خطی که انتخاب کردم به سمت بیرون الگو به اون فاصله‌ای که بهش میدم اضافه میکنه به الگوی من. Distance 1 سانتیمتر. Number of Offsets تعداد آفست ها که من میخوام همین 1 سانت باشه. اگه Create Internal Line رو تیک بزنم توی خط قبلی که انتخاب کرده بودم یه Internal Line بر من ایجاد میکنه که من الان نمیخوام اینو. توی قسمت Side Segment Type اگه روی Perpendicular باشه این خط جدیدی که بهمون میده با این دوتا خط 1 سانتی عمود بر هم دیگه‌ن و طول این خط هم با طول اون خط قبلیه با هم دیگه یکیه. اگه روی اکستند باشه این میاد به طور خودکار این دوتا خط منحنی رو امتداد میده و خط جدید رو بهمون میده که یکم کمتر میشه، مقدارش هم 11 و 87. و اگه روی میرر باشه فرض کنید که به موازات این خط یه خط 1 سانتی به داخل داشته باشیم. این خط قرینه اون خط 1 سانتی است. یعنی الان زاویه این خط قرینه زاویه اینه، زاویه این هم همینطور و باز حتی بیشتر از این یکی خط میشه. من میذارمش روی اکستند و اوکی میکنم. الان قد سرشونه ها شد 11 و 87. اینم 11 و 95. باز میتونم اینا رو با هم یکی هم بکنم. بذار اینو بکنیم 11 و 87. اینجا توی الگوی پشت جای اون خط قبلیه یه نقطه چین آبی ایجاد شده که اینجا هم توی نمای 3 بعدی نگاه کنید هست. این خطای آبی رو بهش میگن بیسلاین که با ابزار ادیت پترن انتخاب نمیشه. باید با ابزار تریس انتخاب کنیم و دیلیت کنیم. حالا الگوهای ما آماده است که ازشون قرینه ایجاد بکنم. برای اینکه از این الگوی قرینه درست کنم انتخاب میکنم الگو رو با ابزار ترانسفورم پترن، راست کلیک و گزینه سیمتریک پترن داخل پرانتز with sewing رو انتخاب میکنم. اگه فقط سیمتریک پترن بزنم فقط یه الگوی قرینه به من میده که هر تغییری روی اون الگو ایجاد کنم روی قرینش هم ایجاد میشه ولی دوخت نداره. اگه with sewing رو انتخاب بکنم هر دوختی که روی یه طرف الگو بزنم خود به خود روی اون طرف الگو هم دوخت ها ایجاد میشه. پس من همین اولی رو انتخاب میکنم که راحت تره. دوباره اینجا یه الگوی قرینه به موس من چسبیده. شیفت رو نگه میدارم که در امتداد همون یکی مرتب باشه و کلیک میکنم روی صفحه. وقتی الگوی قرینه درست میکنیم دور تا دور الگوهامون یه خط آبی ایجاد میشه که نشون دهنده قرینه بودنه. حالا این نداره. الان ببینید این دوتا که قرینه است وقتی من این نقطه رو انتخاب میکنم این نقطه هم در مقابلش فعال میشه و اگه من اینو تکون بدم اون طرفم تغییر میکنه. با زدن کنترل زد هم برمیگرد. برای الگوی جلو هم قرینه ایجاد میکنم دوباره به همون شکل. شیفت و زد رو میزنم که اندازه ها خاموش بشه. حالا ما اینجا توی نمای 3 بعدی الگو داریم. هر الگویی هم که اینجا انتخاب کنیم میبینید که این طرف انتخاب میشه. میتونید ببینید که کدومه. اینجا اگه الگوها به هم ریخته است اشکالی نداره. بعداً با arrangement point مرتبشون میکنیم. خب من برای اینکه این قسمت طولانی نشه آموزش رو تا اینجا نگه میدارم و مرتب کردن الگوها و دوخت زدن و اینا باشه برای جلسه بعدی. من اینجا با یه روش خیلی ساده رسم الگو رو بهتون آموزش دادم. شما اگه متد دیگه‌ای بلد هستین میتونید خودتون با متد خودتون الگو رسم کنید
با متریک، گرلاوین، مولر، همه ابزارهایی که واسه رسم الگو لازم دارین رو من تا اینجا بهتون آموزش دادم و میتونید با استفاده از این ابزارها با متد خودتون الگو رو بکشید. فقط توی الگوی مولر ما اینجا یک کمان زدن داریم توی حلقه آستین جلو. برای اینکه کمان بزنید هم میتونید از دایره استفاده بکنید. من به عنوان مثال زیر مجموعه ابزار internal polygon، internal ellipse، توی الگوی مولر ما اینجا یک کمان میزنیم به مرکز این نقطه و شعاع این خط. من موس رو میذارم روی این نقطه و یک کلیک میکنم. اینجا توی سایز diameter میشه قطر، radius میشه شعاع. مثلا این شعاع 15 سانته و اوکی میکنم. بعد میام با ابزار internal polygon از انتخاب خارج شه. از اینجا روی این شعاع مثلا عمق پنس رو علامت میزنیم دیگه. از اینجا کلیک میکنم، مثلا عمق پنس مثلا 8 سانته. روی همین دایره حرکت کنیم 8 سانت رو به همون میده. باز از این خط باز به عنوان خط راهنما استفاده میکنیم. برای اینکه تا اینجا یک کار سیو کنیم پروژمون رو، از مسیر فایل، سیو پراجکت، یا اینکه روی صفحه کلید کنترل S رو میزنیم. از اینجا مسیری که میخوایم سیو بشه رو انتخاب میکنیم. توی این قسمت اسم پروژه رو مینویسم. دقت کنید که اسم هیچ کدوم از فایل هایی که توی این مسیر هست فارسی نباشه و اسم فارسی هم به فایل ها و پروژه هاتون ندین. اسمش رو می نویسم و سیو می کنم. حالا میام اینجا. این دوتا مربوط به پروژه من هست. این خود فایل پروژه است که فرمتش هم ZPRJ. اینم یه پریویوی از نمای 3 بعدی سیو میشه همراهش. و برای دوباره باز کردنش یا میاین اینجا روی این فایل دابل کلیک میکنید یا میاین اینجا از مسیر فایل Open Project پروژه‌تون رو اوپن میکنید. امیدوارم که آموزش این قسمت براتون مفید بوده باشه و توضیحات من واضح بوده باشه. اگر سوالی براتون پیش اومده کامنت بذارید که همینجا جواب میدم. خوشحال میشم که لایک کنید و برای آموزش‌های بیشتر چنل رو سابسکرایب کنید. توی قسمت بعد میبینمتون.